از اشک قلم شراره افروخته‌ام و از تاک سخن عصاره افروخته‌ام. یک نکته گر هزار آموخته‌ام، یک عمر در حسرت سخن سوخته‌ام. الحمدلله و صلاة و سلام علی رسول الله. اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. فاما اليتیم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر. الآیه. وقال النبی صلی الله علیه و آله و سلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. الحديث او كما قال عليه الصلاة والسلام. راه نیک مردان آزادگیر، چو استاده دست افتادگیر. هر که خنداند یتیمی خسته را، باز جوید جنتی در بسته را. اولتر از همه جا دارد بابت همه خوبی ها از منعم بیکران قدردانی نمایم. منعمی که نعمتهاش همچون ابر بهاران همه را احاطه نموده به چون نسیمی خنک در صبحگاهان جهت شگوفه سازی بشریت دلبری کرده و انسانیت را در آغوش میگیرد. و زیباست که درود به آلایش هم عرض کنم خدمت منبع خوبی ها بر بزرگترین ابرمرد تاریخ، محمد امین، محمد نامدار صلوات الله علیه. و شایسته است که سلام و تمنیاتم را عرض کنم خدمت علما، داوران، بینندگان و شهریاران سخن و تماما اهالی بزم عرب و شگوفایی. و من میخوام که تشکر و قدردانی هم داشته باشم از ریاست اطلاعات و فرهنگ ولایت فاریاب به خاطر اینکه نیفه برچیده آستین همت را بلند زدن تا اینکه این مسابقه دیالوگ و گفتمان را به خاطر رشد و ترقی و به خاطر بیدار نمودن استعدادهای خفته جوانان ولایت فاریاب برگزاری نمودند. سخنرانی بنده در رابطه کمک به فقرا و نیازمندان در دین مبین اسلام هست. واقعا جای خرسندی است و بنده میبالم بر این که به دفاع از یک قشر ضعیفی ناتوان مظلوم سخن میگویم. من نمیفهمم، در حیرتم که به دفاع از این قشر ضعیف سر سخنم را با چه چیزی آغاز کنم؟ از فلسطین اشغال شده، یا از غزه شهید پرور، و یا این که از چیچین بی‌دفاع، و یا هم از کشور فرسوده و تکه تکه شده افغانستان که چند دهه در کام شعله های آتشین سوب شده بود. دوستی عزیزم، آتش افغانستان آتش توپ و تانک و طیاره و مرمی پیکا نبود. همه میدانید پشت این معدن ها علل بود و پشت این جرقه ها کانونی از شعله های خبیثه بود که این آتش خانمان سوز را به وجود آورد. کانون ها کانون قومگرایی، کانون ملیگرایی و کانون غرورهای کاذب و کانون بی ارزش جلوه دادن مقدسات ملت مظلوم افغانستان بود. یک ضرب المثل دست به دست شده عامیانه است، میگن که آب خود کن و ماهی بگیر. اینها در حقیقت ماهیگران ماهری بودند که به بهانه وطن دوستی وطن را خراب کردند. به بهانه ساخت و ساز وطن هزاران جرم و جنایت را در وطن انجام دادند. آبروهایی که با نوک سوزن جمع شده بود به تون تون فروخته شد. اشک یتیم را ریزاندند، لقمه فقیر را گرفتند. در افغانستان فعلا هیچ کوچه و
پس کوچه ما آدرس نداریم که در اونجا فقیر زندگی نکند، یتیم اشک نریزد و بیوه‌زنی مادری پدری داد و واویلا نکند. پس دوستان عزیزم، ماه مبارک رمضان ماهی رسیدن به نیازهای فقیران و بیچارگان می بوده باشد. توصیه من من حیث یک جوان این مرزبون بر توانمندان و بر ثروتمندان است که ره نیک مردان آزاده گیر، چو استاده دست افتاده گیر. این حرف من نیست، این حرف اسلام است. اسلام دینی خیرخواهی، دینی بشردوستی و دینی مهربانی است. اسلام ما دین تعاون و تعامل و رویه نیک بر فقیران و بینوایان هست. به گفته سعدی بزرگ، بنی آدم اعضای یکدیگرند، چو در آفرینش یک گوهرند. چو عضوی به درد آرد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. تو که از محنت دیگران بیغمی، نشاید که نامت نهند آدمی. چه ظلمی چه جنایتی بدتر از این است که یک مسلمان دارای ثروت هنگوف بوده باشد، ولی در کنارش هم نوعان و هم کیشانش با فقر و فاجعه دست و پنجه نرم بکند. پس در آخر دو توصیه دارم و دو پیشنهاد دارم و بعد سخنان خود را به خاتمه می بخشم. پیشنهاد اولم از دولت مردان و زعیمان کشورم افغانستان است که لطفاً زمینه کمک بر فقیران نیازمندان را مساعد بسازید و دیگر نگذارید که جوانان زیبای این وطن در پشت مرزهای کشورهای ظالم مستبد بوده باشد. پیشنهاد دومم از مردم نجیب و شریف افغانستان است که در این چند دهه اعتقادیات و ارزش‌های زیادی از جوانان ما و شما انفجار داده شد. آیا بس نیست؟ چند سال هست که مثل دانه‌های شطرنج در دست قدرت‌های بزرگ دست به دست می شدیم. آیا بس نیست؟ ملت افغانستان لطفاً بیایید که وطن را آباد و آزاد بسازیم. به امیدی رسیدگی به نیازهای فقرا و مهاجرین و به امید یک افغانستان آباد و آزاد و به امیدی اینکه ما و همه انسانیت کامگار در تمام عرصه‌های زندگی خود بوده باشیم. بدرود.